سلام. خوش اومدی. اما فضای مادرانه است. اصلا کانسپت هتل ما مادری کردن هست. شاباجی خواهر بزرگ است در واقع، یعنی باجی که شاهه، از همه بزرگتره. آباجیه، این باجی مخفف آباجیه که به معنای خواهره. گلوسی 3 تخته است. گلوسی هم باز یکی از خواهراست، اما نوزاد کرده. نوزاد کرده. آره. حیاتو پیش چشم میاره که خب قشنگه. یه از این حس بهتر داریم یا نه؟ آره. ولی خب الان سرده، کامل باید بسته باشه. آره عزیزم. خب درود به همگی، امید که خوب باشید. خوش اومدید به شهر شیراز. خیابون تیموری هستیم. اون ابتدا نمایی که دیدید منتهی میشه به دروازه اصفهان. البته این خیابون رو نقشه خیابون کشاورز هست. تیموری هم میگن. میخوایم بریم توی این ویدیو. خسته نباشید. این کوچه رو ببینید، کوچه امامزاده سید ذوالفقار. دیروزم که بارونی بود، تا صبح بارون زد، بعد الان دیگه داره یه هوای سردی هم میزنه. آذر ماه 1404 هستیم. اینم از زورخونه درشازده، خاندان بزرگ ده بزرگی، تأسیس 1393. یه ده بزرگی هم محله درشازده هستن یا درب شازده. پهلوان مشتی اسدالله ده بزرگی، حسن آقای میز علی محمد و پهلوان حسین نمازی. آسمون هم خیلی قشنگه، جاتون خالی. اینجا امامزاده سید میر احمد کوچک. امارت درب شازده که اینجا با هماهنگی قبلی بریم. بعضی امارت ها توی شیراز جوری که باید وقت بگیرن و رزروی هست و هماهنگی. بعضی هم که همیشه در باز هست و میتونید گذری هم برید یه چیزی بخورید، یا اگه اتاق داشته باشن، رزرو نداشته باشن، از قبل کسی اونجا میتونید اتاق بگیرید. و چه بهتر که اگه با برنامه ریزی میرید جلو، جایی رو مد نظر بگیرید. ما توی این سری ویدیوهامون تو پلیلیست هتل و اقامتگاه و این چیزا در مورد همین موضوع میپردازیم. شیراز اومدین کجا برین؟ از قبل یه ذهنیتی داشته باشید. یه هم امامزاده ذوالفقار. این داخلش بینیم. زنان نشسته بودن دیگه، نمیریم جلوتر. مستقیم که بریم میخوریم به کجا؟ خیابون زند معروف.
چقدر مسجد و امامزاده نزدیک همه دیگه. اینجا قبلا یادم اینه تو خود محله خودش تقسیم میشد به محله خیلی کوچیک‌تر دیگه، هر کدومشون یه امامزاده، یه مسجدی و چیای حموم مخصوص خودشون داشتن. کوچه 26 ممیز 4 اقامتگاه سنتی مهربانو، یه اقامتگاه خوشگل و حس خوب، پر از حس خوب رو میخوایم بریم ببینیم همراه با این آسمون قشنگ. رسیدیم به عمارت مهربانو همراه با این در چوبی خوشگل. آیفون هم دارن که ما سمتش نمیریم، در میزنیم. کیه؟ کسی هست خونه؟ در میزنه پندلا میلرزه. سلام، خوش اومدید. درود بر شما. قربان شما، درود بر شما. اجازه است؟ خواهش میکنم، شما صاحب اجازه این عزیزم، بفرمایید. به مهربانو خوش اومدید. ممنون از شما. اینجا مهربانوه، مهربانو، بانوان مهر و صفا. خیلی خوش اومدید. میگن اول صاحبخونه. اختیار دارید. بفرمایید. اول مهمان. بفرمایید عزیزم، بفرمایید. چند پله رو بریم پایین تا برسیم به حیاط. بله، حیاط با صفای مهربانی. این حیاط با صفا در آغوش درخت توت خیلی خوشگلیه. ما تا الان به خاطر سرمایه هوا دیگه ناگزیر شدیم اونو بپوشونیم و همچنین بارون که میاد. آره بارون میاد دیگه، مجبور شدیم هم به خاطر گرما، چون خب ما خیلی از مراسم تو حیاط برگزار میکنیم، بایستی یه جوری باشه که گرما حفظ بشه. و برای بارون هم همین الان مترصد دیگه هستیم که یه فکر دیگه بکنیم، که چون بالاخره قطعات بارون میاد، چند روز دیگه، چند شب دیگه مراسم داریم. مراسم شب یلدا. شب یلدا، آره 2 شب داریم به مناسبت شب یلدا، بزرگداشت این جشن باستانی زیبا. میخوایم باز اونم یه جوری کاور کنیم که باز باران اذیت نکنه، با اینکه خیلی چشم انتظار بارون بودیم واقعیتش، اما خب بالاخره مهمانای عزیزمون وقتی میان میشینن بایستی آرامش داشته باشن. آره دیگه، مهمونا همیشه عزیزن. خودتون معرفی کنید و از عمارت مهربانو بگید که از کجا این عمارت به دست شما رسیده، مرمت شده و اگه داستانی هست بهمون بگید. باشه حتما. اول که ما 4 تا خانم از دیرباز با هم دوست بودیم، آشنا بودیم. بعد یک از دوستامون در واقع اون ایده اولیه رو او انداخت در سر ما و دیگه ما هم پیش رو گرفتیم. چیزی نزدیک به 1 سال دنبال یه مکانی، خانه‌ای میگشتیم تا بالاخره این خونه دوست داشتنی که خب فرمش یه جوریه که حالت 4 گوش و حوض وسط و این درخت زیبا هم که اونو مثل یه چتری در آغوش گرفته بود، دیدیم و حسابی شیفتش شدیم. سال 96 ما خریدیم. حیاط مرکزیه. آره، و که دور تا دور اتاق هست، طبقات بالا و پایین. اتاقای پایین که در واقع قدیما اتاقا همه به هم راه داشته و حالت سردابه بوده. چه صفایی داشته واقعا. آره، ما مرمتش کردیم و خب بعضیاشو یه بخواد مستقل کردیم از هم دیگه، چون می‌خواستیم استفاده های مختلف از این فضا داشته باشیم. بعد خدمت این ساختمون هولوش 150 ساله، مربوط به دوره قاجار هست. خب ما کلا مرمت کردیم، یه سریاش خب خیلی خراب بود، ولی ساختار اصلی همین بوده که الان پیش چشم شما هست. خودتون مرمت کردید؟ خب بله خودمون بودیم. البته خب ما تیم مهندسی داشتیم، تیم مرمت کار داشتیم که
نه یعنی مدیریت دست خودت؟ بله خودمون بودیم. ما مرمت هم اینقدر آدم عاجز میشه از ساخت و ساز سخت‌تره، درسته؟ بله، واسه همینم این ساختمان مرمتش 5 سال طول کشید. آره، از سال 97 که ما شروع کردیم تا سال 402 و خب خیلی اتفاقات داخلش افتاد. مثلا این چلنگریایی که الان شما می‌بینید داخل این اتاق بهار خوابمون، این چلنگریای قدیمی خود ساختمونه. این ما جلوی ایوان. بله. بعد بر اساس اون بقیه چلنگری‌ها ساخته شد، از چلنگریای پشت بام تا اونایی که برای در، خب طبق ضوابط میراث بایستی تمام درها محافظ می‌داشتن که ما بر اساس همون دیگه همینا رو ساختیم و البته محافظای چوب هم گذاشته شد که خب به زیبایی فضا اضافه بکنه. چه ترکیب قشنگ این شیشه‌های رنگی، بله، در چوبی و آجری که رنگش مخصوص همین دیاری بله است که زندگی می‌کنه. بعد عرض کنم خدمت شما اگر که به بخش شمالی بنا توجه بفرمایید، این قسمت، این کتیبه‌های خود قدیمی ساختمونه. درسته. که خب البته فقط نقاشی شدن که رنگش احیا بشه و زیبایی خودش رو نشون بده. شیرسرا هم دقیقا همون خود اون طرح بود، منتها شیرسرای خود ساختمون خب پوسیده شده بود، خراب شده بود که خب بر اساس همونا بازسازی شد مجدد و خب روشون پوشیده شد با یه نوع اون فلز که از باران اونو حفظ کنه. بعد خود این ستونایی که شما می‌بینید ستونای خود ساختمونه که حالا هر جاش احیانا بندکشی آسیب دیده بود یا قسمتی از آجرها آسیب دیده بود، مثل این قسمت‌ها که اصلا تمایز رنگش مشخص میکنه، اینا رو خب دیگه برامون مرمت کردن. بعد اینجا چند تا اتاق داره؟ والا الان در حال حاضر ما 5 تا اتاق برای پذیرش مهمان داریم، اتاقای 2 تخته و 3 تخته. بعد نیست اسم اتاقا رو هم بگم که چون خب فضا با اینکه ما مهمانامون هم آقایون هستن هم خانم‌ها، اما فضای مادرانه است. اصلا کانسپت هتل ما مادری کردن هم هست. اسمش هست. آره، از خود مهربانو. بله، ما دوست داشتیم این حس رو منتقل کنیم که مهمانان عزیزی که تشریف بیارن احساس کنن اومدن به خونه مادر بزرگ خودشون. واقعا همین حس هم آره دریافت میشه. دقیقاً هم برای خودمون یه همچین حالتی داره، هم دوست داریم همین حس رو به مهمانان عزیزی که تشریف میارن منتقل کنیم. بر همین اساس علاوه بر اسم هتل که حالا مهربانو هست، 5 تا اتاقی که ما درش پذیرای مهمانان عزیزمون هستیم، این اتاق به عبارت امروزی‌ها VIP مون هست که اتاق شاباجیه. شاباجی. بله، شاباجی خواهر بزرگ است در واقع، یعنی باجی که شاهه، از همه بزرگتره. آباجیه، این باجی مخفف آباجیه که به معنای خواهره. بعد اگه بخوایم بیان میتونیم بیان داخل اتاق شاباجی رو ببینید. آره، این خب آینه کاری داره، سقف نقاشی داره و قسمت حمامش هم خب یه جکوزی خوشگل داره. بفرمایید. خب بریم داخل. بفرمایید. شاباجی خوش اومدید. دیگه خواهر بزرگا باید بیان اینجا. خواهر بزرگا، عروس دامادا، این خیلی وقتا ما عروس دامادایی هستن که میان اینجا استفاده میکنن از همون شب اول پیوندشون و کلی بهشون خوش میگذره. این سقف نقاشی این اتاق بر اساس سقف نقاشی یکی از اتاقای کوچولوی این عمارت بوده که خب آسیب دیده بود. دیگه بر اساس گرفتید که اینجا رو جان الگو گرفتید که اینجا رو با همون سقف آره سیاه. یعنی دقیقاً همون نقاشی رو خب دادیم برامون بزرگتر کردن و گذاشتن سقف این اتاق. بعد دیگه حالا عرض کنم خدمت شما تمام این کاشیای کف، خب خیلی از این چیزا کار دسته. بعد حالا علاوه بر خب بعد نیست در هم اصلش و پنجراش. آره، یعنی این تو هوای تابستون این درا که باز میکنیم خب اشراف داره به فضا و آره حیاتو پیش چشم میاره که خب قشنگه. دیگه از این حس بهتر داریم یا نه؟ نه. آره ولی خب الان سرده، کامل باید بسته باشه. آره عزیزم. خب اینجا فضای گرمایشش هم عرض کنم خدمت شما اسپیلته، یعنی هم گرمایش سرمایش. آره اسپیلتمون هم سرمایش داره هم گرمایشه. آره چله تابستون و زمستون. آره نه اینجا فضا کاملا خوبه. بعد دیگه حالا علاوه بر گرمایش این ما خب رادیاتور هم هست داخل اتاقا که متصل به حالا پکیج مرکزی مونه که گرمایش میده. این قسمت قرار گرفته پکیجمون
این اتاق 2 تخته است. البته فکر کنم اینجا این مبل تخت شوه. آره که اگر احیانا مهمانان عزیزمون بیشتر از 2 نفر باشن بتونن اینم استفاده کنن. اول یه اکسترا بد بود که خب می آوردن، یه مقدار حمل و نقلش برای پرسنل بنده خدا خیلی سخت بود. دیگه گذاشتینش دیگه آره اونو گذاشتیم فعلا به عنوان پشت دستمون. دیگه هم باز میکنیم از تخت که فضاش هم متناسب هست، رنگش هم متناسب با پرده‌ی اتاق. حتما. بعدم این سلیقه‌ای که دارید واقعا از این خواهش میکنم. دیگه حالا این تختا خیلی اینجا ما وسواس داریم نسبت به نظافت و تمیزی فضا که حالا علاوه بر که هر بار مهمانی میاد کامل همه این روکش‌ها و این چیزا عوض میشه، موگیری میشه بار کامل. آره از این چیزای مخصوص موگیری است که کامل کشیده میشه که احیانا نباشه. حتی اخیراً هم ذره‌بین خریدم که اون کسی که میاد دوباره میاد چک نهایی رو انجام میده نگاه کنه که یه وقتی موی نباشه. دیگه این پاتختی‌ها داخل یک کدومش سیف باکسه که اگر مهمانان ما احیانا چیزی داشته باشن که بخوان نگه دارن، داخل یک کدوم از اینها یکیش که سشوار داخلشه، داخل این یکی کموده سیف باکس هست که اگر که بخوان چیز داشته باشن اون پای میتونن محفوظ نگه دارن. دیگه تلفنی که به خب قسمت پذیرش آره این رنگ اینا هم همش ست شده فکر شده است. دیگه با این حوله گذاشتی؟ بله حوله هست و مسواک و دمپایی یک بار مصرف که خب هر دفعه حالا حتی اگر که بخوان دوباره تو روز تجدید میشه، شارژ میشه اگه نیاز داشته باشن. دیگه یخچال بار داریم که خب بازم اونم یه سری مواد غذایی داخلش هست که اگر مهمانان بخوان استفاده بکنن که خب البته این هزینهش ورای خود هزینه کل اتاق هست. و دیگه خب کتری برقی هست که اگر مهمانان عزیزمون چای بخوان میتونن اینجا آب معدنی رو، آب تصفیه ما بهشون حتما میدیم که داخل این کتریا باشه. اینجا خودش یه حموم قدیمیه انگاری. ولی خب طراحی رنگش و اینا خب خیلی خوشگله، به سلیقه مهندس جون میده برای کیسه کشیدن و چیه قدیمی واقعا. این هم از دوشش و یک وانی هم که گذاشتن اینجا. آره این جکوزیه که خب میتونن استفاده بکنن. اقل تمیزه من پای پتویی هم میتونم خب این هم از روشویی و همه چی تر و تمیز. خیلی هم عالی. بله سقف خوصیش هم نگاه کنید. اون سقف خوصی حمومه چقدر خوشگله. آره این هم از قوس اینجا که واقعا همه چی به جزئیات توجه شده. من همش محو او لوستر قدیمی خیلی با صفا. آره خب این کمدو من بهش توجه نکردم، فکر کردم فقط کمد انگاری. کمد تلویزیون کاملا درسته ولی خب من بیشتر به عنوان سالم هم آره سالمه ولی خب من بیشتر به عنوان عتیقه آره به عنوان خب سیاه‌سفید هم هست، به عنوان دکور و تزیین در واقع بیشتر آره گذاشتیم. این از اتاق شاباجی. بله اینجا اینم فروشگاهمونه دیگه. به بوتیک هتل جاییه که خب حتما باید یه فروشگاه هم داشته باشه که ما گذاشتی. آره این کاشی هفت رنگ شیراز هم گذاشتی. آره اینا خب بعضی از این طرح‌ها مثلا طرح‌هایی که داخل خود سرویسامون استفاده شده مثلا اینا اینا کاشیایی که کار هنرمندان در G1 شهر هست، داخل یکی دو تا از سرویسامون بهش استفاده شده. آره اینا هم که مثلا برای مشتری اگر کسی متقاضی باشه عرض کنم اونم که کار یکی از هنرمندان تو کمد اول و هنرمندان شهرمون هست، خانم طالبی که خودشون یک کارگاه دارن و کار خیلی زیبا و ظریفی رو تولید میکنن. چه قشنگه. آره خیلی طرح‌های مختلف دارن که حالا خیلیش فروخته شده، فقط حالا یه مقدار مونده که خب حالا باز میخوام بریم شارژ کنیم اینجاره. خب این در ورودی بود. خوبی این شاباجی، اتاق شاباجی این بود که تا در وا کنی قشنگ راه داره به اتاق و دیگه نمیخواد این پله‌ها رو بیان پایین. البته که آره ما این دقیقاً چون دو تا در ورودی داریم، این در اصلیه ولی داخل کوچه بغلمون یه دری داره که همین تو کوچه بغل انتهای کوچه میخوره و اونجا فقط شاید 2 تا 3 تا پله بیشتر نداشته باشه. ارتفاعشون هم ارتفاعشون هم خیلی کمه
که خیلی راحت میتونن وارد ساختمون بشن. خیلی بریم اتاق. آره نگاه این دو تا اتاقا که یه جورایی رو در روی هم نشستن، اتاق گلدوسی هست و غنچه دوسی. سمت راست غنچه دوسیه. غنچه دوسی رو میدونم. به دختر خانومی که کوچیکوی خونه ازدواج نکرده غنچن دیگه. آره و شیطون بلاست هنوز. آره این تحت قاریه. این غنچه دوسیه. روبرویش یه پله از اون بزرگتره. حالا یه سال 2 سال ممکن از اون بزرگتر باشه. آره گلدوسیه. این اتاق 3 تخته است. این غنچه دوسی 2 تخته است. ولی گلدوسی 3 تخته است. گلدوسی هم باز یکی از خواهراست. اما نامزد کرده. نامزد کرده. او که ازدواج بکنه چی میشه؟ شاباجیه دیگه. او ازدواج کرده رفته ولی حالا اومده خونه مامان جونش یه سر بزنه. حالا یه خواستگار برای غنچه دوسی بیاد زودتر از او گلدوسی و بره. حالا که فعلا گلدوسی پیش دستی کرده. نون نمیکشیم. آره قدیما سلسله مراتب رو رعایت میکردن. حالا این دور زمان دیگه هر کسی بیاد و بخواد میبرنش دیگه. به هر صورت این اتاق گلدوسی بود خواهری که نامزد کرده ولی هنوز خونه بخت نرفته. حالا اگه یکم به چرخید بالا اتاق بهاردوسیه. بله بهاردوسی. آره او خواهره هستش که بعد از شاباجی در واقع قرار میگیره و عقد کرده. آره عقد کرده. حالا دلیلی که ما اینو گذاشتیم اول که 5 دریه 3 تخته است. بله و البته بازم میتونه ها، یعنی تا یه تخت دیگه الان یه دور ما گذاشتیم. عقد کردن باشه اجازه پسر میدین بیان بمونن اینجا؟ عقد کرده چون عقد کرده از شرعی اشکال نداره دیگه. عملا دیگه با هم محرمن. حالا اگه بخواید میتونیم بهاردوسی هم خدمتتون نشون بدیم. اونم یه دونه مبل یه نفره داخلشه که میتونه تختشو هست. خودش 3 تا داره، یعنی تا 1 تا 2 تا تخت تا میتونه شارژ بشه. بعد حالا دلیلش هم اینه که حالا یه بهارخواب کوچولو اون جلوش هست که وقتی که ما مراسم داریم یه تعداد صندلی اون بالا میذاریم و میتونن حالا شاهد منظره و مراسم و این چیزا باشن. بهارخواب یعنی تو فصل بهار تابستون. آره قدیما میتونستن بنشستن و هم یه چیزی میل کنن، نوشیدنی، یه هندونه، یه چیزی میل کنن و اینا، هم بالاخره ناظر مراسم باشن و خلاصه نهایت استفاده رو از فضا ببرن. یکی چند صندلی هم گذاشتیم. عقدشون همونجا باشه. ها داشتیم ما اینجا مراسم عقد، ازدواج، حنا بندون، مراسم مختلف ما اینجا برگزار کردیم. عرض کنم تولد، خیلی چیزا برگزار شده. آره دیگه ما وقتی که مراسمی داریم میان قشنگ اینجا گل آرایی میکنن، تزیین میکنن، فضا خیلی قشنگه. داخل پیجمونم، پیج اینستامونم یه سری از مراسمی که برگزار شده فیلمش هستش. این اتاقایی که مهمان داره، اما خب بالاخره راستی یادم رفت بگم یه اتاقم پایین داره مال خانم دوستیه. خانم دوستی خانم بزرگ خانواده است. خانم دوستی میگن مادر شوهر میشه. مادر شوهر بهش میگن. خانم بزرگ خونه است دیگه. این پایین همکفه برای اون عزیزانی که حالا یه مقدار از پله ها بالا پایین کردن براشون سخته. از این اتاق میتونن استفاده کنن. این اتاق تو اینه 2 تا تخت تک نفره داره. بعد عرض کنم دیگه حالا معمولا آدمایی که یه مقدار سن پا به سن میزنن اگه خانم و آقا باشن دوست می‌دارن هر کدوم تو تخت خودشون راحت بخوابن. یه فاصله هست بینش. دوری و دوستی. آره دقیقاً. بعد دیگه عرض کنم یه 2 تا اتاق دیگه هم داریم. مثلا یه اتاق پذیرشمونه که خب ما چون سعی می‌کردیم اسمای فارسی باشه، پیشوازخونه رو. پیشوازخونه. آره. چاشتخونه هم من چاشتخونه هم این داریم که در واقع تدارکات برای غذا. حالا شما مثلا یکی بیاد اینجا اقامت داشته باشه خودتون غذا درست والا عرض کنم خدمت شما کسی مهمانای هتلمون که خب صبحانه روی خدمات هتل هست که روی همون رایگان حساب میشه، ولی خب هر کسی که بخواد بیاد اینجا مهمان بشه حالا علاوه بر پذیرش میتونه سفارش بده، چه برای صبحانه ولی از روز قبل ها دیگه. حالا خیلی چی باشه باید از روزهای قبل دیگه خیلی نزدیک یه روز قبلش بایستی سفارش غذا رو بده، چه صبحانه چه نهار شام همه چی اینجا ارائه میشه. خودتون درست میکنید و آره آشپز خیلی خوبی داریم. اینم که میگید چون که وسایل تازه تهیه بشه و بله ما اولا که دپو نمی‌کنیم واقعیتش مواد غذایی رو، چون یکی از شاید شاخصه های غذای خوشمزه و خوب خونه مامان بزرگ تازگی مواد غذایی. آره بعد دیگه برای همین معمولا یه روز قبل مواد غذایی تهیه میشه و میدین دست آشپز هنرمندمون که خب خیلی هم دستپخت خوشمزه‌ای داره. خیلی از سرمونه که میان اذعان دارن به این مسئله که خب خیلی دستپختش خوشمزه است.
و خب یه اتاق سالن بزرگی هم هست که در واقع اگر یه وقتی مهمانی سردش باشه یا کلا داخل فصل سرد و ماهای سرد میتونن داخل رستوران که حالا اسمش هم ما گذاشتیم سفره که در واقع یه جورایی تشدیدم میذارن برای سفره. بعد حالا یه چیزی هم بگم جدا از ویدیو، خانم شیردل عزیز توی ادبیات و شعر و شاعری هم تبحر خاصی دارن. خب من رشته درسیم ادبیات بوده. من فوق لیسانس ادبیات دبیرستان‌های خیلی خوب و عالی شیراز بودم. 35 سال کار کرد، 36 سال درس دادم. البته 30 سالش که خب حالا بودیم و 6 سالم اضافه بر سازمان کار کردم. دوستای دیگه هم همشون اهل سواد و مطالعه هستن. خانم تقی‌زاده که فوق لیسانس روانشناسی هستن، خانم طیبی که از نظر سنی از هممون کمتره، مثل بچه‌ی ما به حساب میاد در واقع. اوشون دیگه اخیراً که دیگه از تز دکتراشون دفاع کنن، دکترای روانشناسی هستن. و خانم دکوهکی، لیلا خانم دکوهکی، ایشون فوق لیسانس جامعه شناسی هستن. و من می‌بینم توی اینستاگرامتون عکس‌ها و ویدیوهای ایونت‌ها یا حالا بگیم رویدادها و دور همیای شعرخوانی، حافظ و گلستان و سعدی اینا ما عرض کنم مدتی پیش اینجا بوستانخوانی داشتیم که من خودم بودم و خانم دکتر کتیبه که از دوستان و همکاران عزیز من ارائه می‌کردیم و خب خیلی عالی بود. 10 جلسه کل بوستان رو هر دفعه یه بابشو خوندیم و تموم کردیم. الان امروز هم اتفاقا شنبه ها چون برگزار میشد حافظخوانی رو شروع کردیم که امروز سومین جلسهش هست که باز خانم دکتر بختیاری، خانم دکتر سمیرا بختیاری که تو حافظ شناسی هم هفته پیش هم ما بودیم خیلی خدمتتون. آره خانم دکتر بختیاری هم از اساتید خیلی عالی هستن در زمینه به خصوص حافظ. تو خود حافظی هم کلاسایی رو دارن. افتخار دادن به ما استفاده میکنیم از وجودشون. اتاق بهاردوسی که 4مین اتاق اینجا اسم‌گذاری شده. بریم داخل ببینیم. یه تخت خوشگل چوبی، حال هوای قدیمی، کتابم گذاشتن اینجا، برگی برای یادداشت، مبلای خیلی خوشگل با رنگ زیبای سبز که ست شده با بیشتر چیزایی که اینجا هست. اینجا میشه گفت 4 تا تخته که یکیش هم مبل تخت شوه. اینا سرویسش که هر اتاق اینجا دیگه سرویس جدا داره برای راحتی مهمونا. خب این هم از اتاق بهاردوسی، هم ایوون زیبا و خوشگلش که میتونید اینجا راه برید و یه حیات باصفا داره. یه خانم شیردل باصفات هست. قربان محبتتون، نظر لطف شما هست. خواهش میکنم. واقعا شب خوابیدن اینجا و صبح بلند شدن یه حس وصل ناشدنی داره. دقیقاً. اینو مثلا چون ما یه مراسم شبمانی داشتیم داخل هتل، دوستان دور هم دیگه جمع می‌شدن، دوستان، فامیل، و خب خیلی بهشون خوش می‌گذشت. چون فضای بام هم داریم. البته هنوز کامل فضای پشت بام هم خیلی فضای قشنگه. مهمونایی که میمونن گاهی وقتا میرفتن یوگا می‌کردن بالا. حالا هم که داریم تجهیزش می‌کنیم برای ماساژ، چون یه خانمی هست که میاد برای مهمانایی که متقاضی باشن ماساژ میدن و خیلی هم راضی بودن ازش. واقعیتش او دیگه قرارمون باشه هر مهمونی دیگه اومد خودش ببینه. درسته؟ آره عزیزم. خیلی هم عالی. قربونتون زنده باشید. خوشحال شدیم آقای شیرازی، زحمت کشیدید. این هم یکی دیگه از ویدیوهامون و معرفی خونه‌های زیبا همراه با صاحبان خونگرمشون و آدم حس خوب پیدا میکنه، انگار اومده خونه دوستش اومده اینجا. ما سعی نهایت سعی خودمون رو میکنیم که به صورت دلی، یعنی واقعا دلنشین، نه اینکه حالا بعضی وقتا یه چیزایی آدم حالا تصنعی داره، تظاهر به این کار میخواد بکنه، ولی واقعا نه. یعنی ما حس خودمون اینجوریه که مهمونامون عشق میدیم و متقابل هم ازشون عشق میگیریم که وقتی میان اینجا نهایت
لذت رو ببرن و احساس کنن که واقعا اومدن خونه مامان جونشون. یه پیج اینستاگرام خیلی خوشگلم دارن که خودشون هم گاهی اوقات صحبت میکنن داخلش، اون لهجه شیرازی، اصطلاحات شیرازی میگن، اصلا نه ای پیجا هستا، حتما دنبال کنید، این زیر براتون می‌نویسم. خیلی ممنون، متشکرم عزیزم، قربانت برم، دست در نکنه. خب اومدیم سر کوچه و ادامه رو که بریم، اونایی که از خیابون زن میان میتونن پای پیاده هم بیان اینجا. خوبی اینجاییه که این هتلی که اومدین دیگه راحت براتون برین حمام وکیل، بازار وکیل، مسجد وکیل و کلی جای دیدنی که اینجا داره نزدیکی. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه بودید. حتما ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید که بیشتر دیده بشه. زیرنویس فارسی و انگلیسی داره ویدیوها و میتونید برای دوستان غیر فارسی زبانتون هم بفرستید. کوچه 26 امارات مهربانو، اینم از خیابون زن.